به نام خدای جهان آفرین، حکیم سخن در زبان آفرین. با سلام خدمت عزیزان علاقه‌مند به هنر خوشنویسی و هنرآموزان، هنرجویان و هنرمندانی که دل در گرو آموزش این هنر اصیل و شریف اسلامی و ایرانی دارند و همت گماشتند که خطی خوش و زیبا رو در دستور کار خودشون قرار بدن. خط نستعلیق که عروس خطوط دنیاست، سرلوحه آموزش و تعلیم ماست و در این رابطه بنده خدای رو شاکرم که بر من منت نهاد و توفیق تعلیم این هنر رو ارزانی کرد. عزیزان، همونطور که مستحضر بودن در جلسات گذشته، ما حروف مفرد الفباء خط نستعلیق رو عرض کردیم، نوشتیم، توضیح دادیم و در ادامه اتصالات حروف دوتایی. در جلسه گذشته حرف تا رو قسمتی از اتصالاتش رو عرض کردیم. در این جلسه ادامه درس قبلی رو انشاءالله در خدمتتون هستیم. اتصال حرف تا به حرف نون هست. عزیزان همونطور که ملاحظه می‌فرمایند، قسمت بالا با نصف قلم، قسمت زیر با 2/3. دقیقاً این حرف شبیه یک صاد نوشته میشه که یک الف در انتها متصل میشه و این به حرف تا تبدیل میشه. بعد از تا نون دقیقاً مثل نیم بیضی که برای حرف صاد داشتیم در ادامه به این صورت نگارش میشه. نقطه دقیقاً در وسط و از هر طرف ما یک نقطه قرار میدیم. انتهای این حرف هم تا قسمت بالایی و افقی تقریبا نیم نقطه یا 2/3 نقطه فاصله داره. قریب به 3 نقطه هم ارتفاع این قسمت. حرف بعدی اتصال حرف تا به میم هست. دقت کنن عزیزان، حرف میم به این شکل در قسمت اول نوشته میشه و در ادامه میم به این صورت قرار میگیره. این حرف رو به صورت کشیده هم نگارش میشه که الان برای شما شکل کشیده این حرف رو می‌نویسم. به این صورت که در بالا تا و ره نوشته میشد، ولی در قسمت آخر حرف میم به این صورت متصل و بعد به قسمت دوم میم منتقل میشه. دقت کنن عزیزان، این گره در پایین، این فاصله بیشتر از گره در بالا هست. گره بالا کم اثرتر و در پایین بیشتر. داخل این هم اگر به این شکل ما ادامه بدیم، حرف کا درست میشه و حدوداً یک نقطه داخل این حرف قرار میگیره. شی به این حرف هم از 2 تا 3 نقطه جایزه. حرف بعدی اتصال حرف تا به واو هست. قسمت اول به این شکل و بعد به نازکی و ظرافت به پشت سر یک واو به این صورت وصل میکنه. یک الف در اینجا قرار میگیره. شکل دیگه هم نوشته شده که
تا یه مقداری دهانش بازه و واو جلوتر نوشته میشه که معمولا شکل اولی زیباتره. حرف بعدی اتصال حرف تا به حرف کافه. این قسمت دقیقاً شبیه حرف تایی که در ابتدا نوشتیم تحریر میشه و قسمت دومم دقیقاً یک حرف با هست که در امتداد این متصل میشه به این صورت. این قاف رو میشه به صورت کشیده و بلند تحریر کرد. اینجا 1 نقطه، 4 تا 6 نقطه طول این با میدونه باشه. حرف بعدی اتصال حرف تا به حرف ها هست به این شکل که شکل کشیده رو هم به این صورت میشه مرقوم کرد. تا و هی یا ذات و هی. حرف بعد تا و لام. این قسمت زیر رو با تمام قلم نمی نویسیم به لحاظ اینکه به دسته لام وصل میشه و نباید قوت این قسمت از 2/3 بیشتر بشه، 1/2 یا 2/3. و ادامه این حرف. این حرف به صورت کشیده هم نوشته میشه. ملاحظه می‌فرمایید قسمت اول متصل میشه به الف لام، دسته لام و با این حالت دوردار حرف لام در ادامه به این صورت نوشته میشه. طول این کشیده ما میتواند 6 تا 8 نقطه باشه و در قسمت زیرین چیزی قریب به 2 نقطه از دسته لام در پایین میاد. دقیقاً دهانه این حرف هم به اندازه 3 نقطه باز. شیب این کشیده بیشتر از 2 نقطه نباشه. حرف بعدی که حرف آخر محسوب میشه حرف یا هست. اتصال حرف تا، تای معلق، تای الفدار، حرف یا. شکل زیر به این صورت، الفی کوتاه به طول 2 نقطه متصل میشه به سر به ابتدای شروع حرف تا و بعد از اینجا متصل میشه به پشت حرف ی. اما در ادامه حرف ی رو به این شکل تا به آخر داریم.
سکون نقطه و در داخل 2 نقطه است. این حرف رو به صورت کشیده هم میشه نوشت. اینجا تحریر میکنم به صورت کشیده عزیزان. اتصال تا رو به یا معکوس میدونم ملاحظه کنم. یک بار دیگه در رابطه با خط زمینه این حرف رو می نویسم. عزیزان دقت کنم. دور در اینجا حاکمه و فاصله 1 نقطه. الفی که اینجا قرار میگیره و یک نقطه‌ای که در انتها به سمت بالا و شکل نهایی همون شکل ماهی. 1 نقطه و نصف فاصله از اینجا و 1 نقطه. خب عزیزان خسته نباشن. ملاحظه کردید که بسیار راحت و آسون میشه این حروف رو نوشت. در سایه تمرین، پشت کار و ممارست به یک راحتی و روانی میرسید که میتوانید تکرار کنید حروف رو به صورت مشابه و همشکل. برای اینکه بهتر حرکات قلم رو ملاحظه کنید و نوک قلم رو بیشتر دقت کنید، چند حرفی رو طبق روال جلسات گذشته با قلم جلی براتون تحریر میکنم. بریم از الف شروع کنیم و بعد به اینجا حالت مثلث شکل و بعد کشیده حرف با به صورت کوتاه. عنوان مثال کلمه ت، اتصال تا و حرف با. حرف بعدی حرف تا به را، صورت راه کشیده خنجری. همطور که ملاحظه می‌فرمایید از این قسمت شیب به سمت پایین این راستا دقیقاً مطابق با این راستا هست. از اینجا تا اینجا دور در اینجا، قرینه‌اش در اینجا. حرف بعدی اتصال تا به کاف هست. هم اتصال تا به الف رو ما درش می‌بینیم و هم حرف ب رو. در ادامه از این نقطه ما حرف کاف رو به این صورت می‌نویسیم و یک سرکاف در این ناحیه متصل می‌کنیم. آخرین حرفی که برای عزیزان با قلم جلی می‌نویسم اتصال حرف تا به حرف ه یا جیم هست که به این صورت طراحی میکنم. ملاحظه میفرمایید به راحتی و روانی این قسمت در اینجا قوت داره و بعد سر ه به این صورت الفی که در بالا هست و بعد در ادامه
چرخش نیم بیضی معکوس در حرف ها. نقطه دقیقاً در حرف جیم در وسط قرار میگیره و این بیضی به این صورت کامل میشه. باز برای یادآوری عرض میکنم از نیم نقطه این حرف به سمت پشت میره و بعد برمیگرده و به اندازه 2 نقطه به سمت بالا حرکت میکنه. داخل این حرف هم از هر طرف مجموع 3 نقطه رو میتوانیم داشته باشیم. امیدوارم عزیزان این درس رو هم مثل دروس گذشته به خوبی فرا گرفته باشن و به راحتی موفق به تمرین و بازنویسی بشن. باز هم یادآور میشم درس‌های تمرین، ممارست و پشت کار و توفیق الهی حتما موفق به یادگیری این حروف و داشتن خطی خوش خواهیم شد. تا برنامه بعد و جلسه آینده همه عزیزان رو به خداوند میسپارم. خدا یار و نگهدار.